دوستیابی، عاشق کسی نشوید که نمیتواند شما را دوست داشته باشد. عاشق شدن با چیزی که نمیتواند شما را دوست داشته باشد میتواند دردناک باشد و بهتر است از آن اجتناب کنید. به عنوان مثال، بسیاری از افراد وابستگی عاطفی فوق‌العاده قوی به اشیا و اشیا پیدا می‌کنند، اما این چیزها هرگز شما را دوست نخواهند داشت. وقتی آنها را از دست می‌دهید، فقط برای شما درد ایجاد می‌کنند. هرج و مرج ناشی از فراوانی چیزها فقط باعث ایجاد استرس می‌شود. این اشیا ذهن شما را از افراد و لحظاتی که واقعاً مهم هستند دور می‌کنند. زندگی یعنی حضور و لذت بردن از آدم‌های زندگیت. نه اشیا می‌آیند و می‌روند. مردم احساسات دارند و واقعاً اهمیت دارند. در زندگی ممکن است متوجه شوید که به دیگران اهمیت می‌دهید و بیشتر از آنها به شما عشق می‌ورزید. چگونه تشخیص می‌دهید زمانی که بیشتر از آنها شما را دوست دارید؟ تعیین این که آیا کسی را بیشتر از شما دوست دارید یا نه می‌تواند چالش برانگیز باشد، زیرا عشق یک موضوع پیچیده و ذهنی است که به عوامل زیادی بستگی دارد. من اعتقاد راسخ دارم که شما متوجه خواهید شد که در چه موقعیتی هستید و به طور مؤثر تشخیص خواهید داد که چه اتفاقی در حال رخ دادن است. این به این دلیل است که شما ناخودآگاه تمام این داده‌ها را از تمام این لحظات به دست می‌آورید. شما بیشتر از آنچه فکر می‌کنید با این شخص وقت می‌گذرانید. وقتی هم تنها هستید و هم در جمع مردم شما را با هم نمی‌بینند. شما بیشترین داده را برای تصمیم گیری دارید، فقط از شهود خود پیروی کنید. شما اقداماتی را انجام خواهید داد که برای شما بهترین است. ممکن است متوجه نشوید که چرا احساس خاصی دارید. ما همیشه احساسات پیچیده خود را درک نمی‌کنیم. به طور ناخودآگاه زمانی بهترین نتیجه را خواهید یافت که نشانه‌ها و نقاط داده کوچک را انتخاب کنید و بهترین تصمیم را برای خود بگیرید. بدانید چه کسی هستید. وقتی عاشق می‌شوم، همه را درگیر می‌کنم و عمیقاً عشق می‌ورزم. در روابط من سریع و عمیق سقوط می‌کنم. من اغلب بیشتر از دیگران به من اهمیت می‌دهم. من اغلب برای دیگران بیشتر از آنها برای من انجام می‌دهم. من خیلی مستقل هستم. اما من همچنین بسیار پرشور، نوازشگر، صمیمی و در روابطم حضور دارم. افراد زندگی من اغلب از حمایت بیپایان برخوردار می‌شوند. توصیه‌ها و نکات بیپایان. درک بیپایان، عشق بیپایان. من فقط با دیگران بسیار نوازش نمی‌شوم، فقط با دیگران مهمم. شخص مهم من اغلب طرفی از من را می‌بیند که ممکن است دیگران آن را نبینند. با درک اینکه چقدر سریع زمین می‌خورم و چقدر عمیق زمین می‌خورم. چقدر با کسی ارتباط عاطفی برقرار می‌کنم. من بیشتر مستعد قرار گرفتن در این نوع شرایط هستم. بدانید که آنها چه کسانی هستند. آیا طرف مقابل شما یک هدیه دهنده بسیار دوست داشتنی، نوازشگر، فیزیکی، صمیمی، پرشور و عاشقانه است که به شما میگوید چقدر از شما قدردانی میکند و چه احساسی دارد؟ اگر اینها هستند، احتمالاً خوب هستید. اگر با کسی قرار میگذارید که بسیار سازنده و دور، فضایی است که انگار صدای شما را نمیشنود، برای درک شما وقت صرف نمیکند، زیاد ارتباط برقرار نمیکند، لمس فیزیکی انجام نمیدهد، مانند گرفتن دستان پشت درهای بسته، قوی نیست. درک عشق چیست و به شما نشان ندهید که آنها چه احساسی دارند. احتمالاً در شرایط سختی هستید. اعمال و زبان بدن بلندتر از کلمات صحبت می کنند. کمیت کردن احساسات دشوار است. همچنین می توانید به اشتباه خشم را غمگینی، ناامیدی را به عنوان ملال، شادی را به عنوان نارضایتی و عشق را به عنوان کمرویی برچسب بزنید. وقتی مطمئن نیستید، توصیه می کنم رو با موقعیت روبرو شوید. سوالات مورد علاقه من برای آشنایی با آنها عبارتند از: در یک فرد مهم به دنبال چه چیزی هستید؟ عشق برای تو به چه معناست؟ چه حسی نسبت به من داری؟ گفتگوهای باز و صادقانه داشته باشید. بله، بیش از یک بار. بررسی کنید که چگونه این پاسخها ممکن است تغییر کنند.
آنچه را که میگویند قضاوت نکنید، در عوض آنها را بشنوید و از آن داده‌ها استفاده کنید تا ببینید آیا کلمات آنها با اعمال و زبان بدن آنها مطابقت دارد یا خیر. نشانه‌هایی که نشان می‌دهد ممکن است شما بیشتر از شریک زندگی خود در رابطه سرمایه گذاری کنید عبارتند از: شما بیشتر کار می‌کنید و بیشتر اهمیت می‌دهید. شما در حال برنامه ریزی برای گذراندن وقت بیشتر با هم هستید. شما بیشتر به تماس‌ها و پیامک‌ها پاسخ می‌دهید. محبت و صمیمیت خود را بیشتر نشان می‌دهید. شما رابطه را در اولویت قرار می‌دهید و برای آن ارزش بیشتری قائل می‌شوید. شما نسبت به موقعیت‌ها سرمایه‌گذاری و احساساتی تر هستید، در حالی که دیگری هیچ احساسی نشان نمی‌دهد. آیا آنها زبان بدن منفی را برای بازوهای ضربه‌دری نشان می‌دهند، بدون لمس فیزیکی، اخم عصبانیت، منفی گرایی، حسادت، رفتار کنترل کننده، عدم صداقت یا دوری؟ آن شخص از حضور در جمع با شما خجالت می‌کشد. آن شخص از بودن با شما در اطراف دوستان خود خجالت می‌کشد. اینها همه ذهنی هستند. ببینید آنها چگونه در زندگی شما بازی می‌کنند. با توجه به اینکه طرف مقابل در تلاش است و میزان اهمیتی که دارد، تعیین کنید که آیا باید برای یک رابطه طولانی و پایدار به کار ادامه دهید. اگر آنها به انجام اقداماتی برای تقویت شادی و عشق علاقه دارند، این احتمال وجود دارد که آنها شایسته تلاش شما باشند. کسانی که قدردان هستند در زندگی شما بسیار عالی هستند. مراقب باشید روابط خود را با افرادی که صرفاً خجالتی هستند و از نظر عاطفی در مورد روابط باهوش نیستند پایان ندهید. برخی از مردم نیت خوبی دارند و این از همه مهمتر است. آنها ممکن است زندگی را با سرعت خود در آنجا بگیرند. ممکن است هر دوی شما دیدگاه‌های بسیار متفاوتی داشته باشید. ایجاد ارتباط با افراد را در اولویت قرار دهید تا احساسات، مراقبت و حمایت شما را متقابلاً انجام دهید، همانطور که برای آنها نیز همین کار را انجام می دهید. چرا؟ عشق غیر متقابل می تواند از نظر احساسی خسته کننده باشد. یک رابطه در مورد یک فشار و کشش، یک دادن و گرفتن و یک احساس است. هنگامی که یک نفر بیش از حد می‌گذارد و در عوض همان چیزی را نمی‌بیند. شما ممکن است شخصی مانند من باشید که همیشه همه چیز را به سمت خود می‌کشد، بنابراین رقابت برای دیگری سخت است، یا ممکن است نیازهای خود را برآورده نکنید. اگر کسی برای برآوردن نیازهای شما تلاش نمی‌کند، ممکن است آنقدر که فکر می‌کنید نسبت به شما محبت نداشته باشد. من فکر می‌کنم همه قادر به عشق هستند. هر کسی می‌تواند دیگری را در اولویت قرار دهد. همه می‌توانند تلاش کنند. وقتی دیگران تلاش نمی‌کنند، به شما نمی‌گویند که چه احساسی دارند یا به شما نشان نمی‌دهند که به آنها اهمیت می‌دهند. ممکن است احساس طرد شدن، ناامیدی و غمگینی کنید. وقتی شما اینقدر عمیق اهمیت می‌دهید و کارهای زیادی انجام می‌دهید، می‌تواند از نظر احساسی تخلیه شود و این همه متقابل نیست. عشق برای ایجاد یک رابطه شگفت انگیز به زمان و انرژی نیاز دارد. وقتی از شما قدردانی نمی شود یا احساسات شما متقابل نیست، ممکن است از نظر عاطفی تخلیه شوید. از دیدگاهی دیگر، اگر در مورد این همه نگرانی دارید، ممکن است ناخودآگاه فشار و استرس بیشتری به طرف مقابل وارد کنید که ممکن است شما را بیشتر از هم جدا کند. این وضعیت سختی است. ممکن است از نظر عاطفی برای هر دو طرف تخلیه شود. دیگران به طور طبیعی می‌خواهند در کنار شما باشند. آنها ممکن است ظرفیت انجام این کار را به روشی که شما می‌خواهید نداشته باشند. ممکن است لازم باشد بفهمید که آیا این شخص برای رشد و تقویت یک رابطه سالم تلاش می‌کند یا خیر، یا اینکه به اندازه کافی اهمیت نمی‌دهند. انتظارات واقع بینانه را حفظ کنید. سعی کنید مشخص کنید در چه موقعیتی هستید. ممکن است لازم باشد چندین سوال از طرف مقابل بپرسید تا بفهمید که او کیست و روابط با او چگونه است. چگونه عشق را نشان می‌دهند؟ نسبت به نوع رابطه‌ای که دارید واقع بین باشید. آیا این بیشتر فیزیکی، احساسی یا بر اساس عنوانی است که با هم هستید؟
سرعت پیشرفت رابطه شما را درک کنید. آیا آنها کارها را آهسته انجام می دهند یا سریع؟ آیا آنها از تعهد می ترسند؟ سعی کنید انتظارات واقع بینانه از رابطه را حفظ کنید. اگر طرف مقابل هرگز تمام این کارهایی را که شما می خواهید و نیاز دارید انجام نمی دهد، ممکن است طول بکشد تا هر دوی شما این چیزها را در رابطه خود رشد دهید. ممکن است زمان ببرد تا آنها آنچه را که دوست دارید یاد بگیرند و زبان عشق شما را بیاموزند. درک کنید که آنها چه کسانی هستند و بر اساس آن پاسخ دهید. اگر استانداردهای شما بالا باشد و انتظارات شما بالا باشد، ممکن است برای ایجاد رابطه‌ای که در آن نیازهای شما برآورده می شود، زمان ببرد. ممکن است گاهی اوقات ناامیدی را تجربه کنید، اما اگر طرف مقابل واقعاً به آن اهمیت می دهد، آنها تمام تلاش خود را برای حمایت از شما و ایجاد شادی انجام خواهند داد. دوست داشتن چیزی که دوست ندارد از یافتن عشق واقعی جلوگیری می کند. از تمرکز تمام عشق خود بر روی دیگرانی که قادر به دوست داشتن شما نیستند بپرهیزید. ممکن است وقت خود را با کسی تلف کنید که برای شما خوشبختی، رضایت نمی آورد یا به شما کمک نمی کند بهترین خودتان باشید. اگر این شما هستید، ممکن است این را در جای دیگری پیدا کنید. عشق واقعی ممکن است با شخص دیگری باشد. گاهی اوقات مردم از به چالش کشیدن لذت نمی برند. اما اگر اهمیت دهند، تمام تلاش خود را خواهند کرد. آنها سعی می کنند از شما حمایت کنند. آنها خواسته ها و نیازهای شما را می شنوند. آنها تمام تلاش خود را می کنند حتی اگر سطح عمل شما در حد مطلوب نباشد. وقتی دیگران تمام تلاش خود را می کنند و در حال رشد هستند، توصیه می کنم صبور باشید. وقتی دیگران در تلاش نیستند یا وقتی شما ناراحت هستید، اهمیت می دهند. این زمانی است که شما باید وضعیت خود را ارزیابی کنید و اقدامات بالقوه را انجام دهید. هر اقدامی که به نظر شما بهترین است. در زندگی خود به دنبال دیگرانی باشید که به شما کمک می کنند، مراقبت می کنند و از شما حمایت می کنند. برخی از افراد تمام تلاش خود را می کنند و بهترین روش‌ها شما را متعادل می کنند. بسیار متفاوت بودن با دیگران ممکن است مشکلات اولیه را به همراه داشته باشد. در یک رابطه جذابیت فیزیکی و صمیمیت می تواند به شما کمک کند تا هم ارتباط برقرار کنید و همدیگر را درک کنید و هم رابطه نزدیکتری را تقویت کنید. شما می توانید خود را در یک رابطه شگفت انگیز بیابید، اما گاهی اوقات اختلافات شما ممکن است در ابتدا نیاز به کمی کار اضافی داشته باشد. به خصوص زمانی که هر دوی شما به زبان عشق متفاوتی صحبت می کنید و انتظارات متفاوتی در رابطه دارید. وقتی رابطه کار نمی کند، ممکن است زمان پایان دادن به آن فرا رسیده باشد. اما شما این را بهتر خواهید دانست. شهود خود را دنبال کنید و عشق واقعی را در جای دیگر با کسی که شما را در اولویت قرار می دهد و از زمان با شما لذت می برد تا خواسته ها و نیازهای شما را برآورده کند، جستجو کنید. از دوست داشتن نترسید. همانی باش که هستی زمانی که دیگران به آن نیاز دارند فضا بدهید. مهم این است که اگر این شما هستید صمیمی و دوست داشتنی باشید.